من امروز میخوام شروع کنم به خواندن یکی از شاهکارهای ادبیات فانتزی، کتاب هابیت. این کتاب داستان ماجراجویی‌های بیلبو بگینز، یک هابیت خونه نشین و ساکت رو روایت میکنه که توسط یک جادوگر به نام گندالف و یک گروه از دورفا به سفری پرخطر و هیجان انگیز دعوت میشه. اونا قصد دارن از یک اژدهای بزرگ به نام اسماک یک گنج بزرگ رو پس بگیرن. تو این سفر بیلبو با دشمنان و دوستای زیادی روبرو میشه و کلی تجربه کسب میکنه که زندگیش رو برای همیشه تغییر میده. پس بیایم با هم همراه باشیم و برای شنیدن و دیدن فصل اول کتاب هابیت آماده شیم. امیدوارم از این ویدیو لذت ببریم و نظراتتون رو توی کامنت برام بنویسین. حالا بیایم فصل اول رو شروع کنیم. روی هم رفته 4 نفر نبودن، 5 نفر بودن. در همان زمان که توی تالار ماتش برده بود، یک دورف دیگر هم از راه رسید. هنوز دستگیره در را نچرخانده همه داخل شده بودند و تعظیم کنان یکی پس از دیگری میگفتند چاکر شما، چاکر شما، چاکر شما. اسمشان دوری، نوری، اوری، اوین و گلوین بود و طولی نکشید که 2 باشلوق ارغوانی و 1 باشلوق خاکستری و 1 باشلوق قهوه‌ای و 1 باشلوق سفید از گلمیخ‌ها آویزان شد و در حالی که دست‌های پت و پهنشان را در کمربندهای طلایی و نقره‌ای خود فرو می‌کرده بودند، راه افتادن تا با بقیه ملحق شوند. از همین الان شده بودن یک جمع درست حسابی. چند نفرشون آبجو معمولی خواستن و چند نفرشون آبجو سیاه و 1 نفرشون قهوه و همهشون کیک خواستن. اینطور شد که هابیت مدتی سرش گرم بود. 1 آبتابه بزرگ قهوه را 1 دقیقه پیش گذاشته بود روی اجاق و کیک‌های زیره همه خورده شده بود و دورفا افتاده بودن به جان کماج‌های کره‌ای که صدای بلند در زدن شنیده شد. نه صدای زنگ در، بلکه تق تق صدای ضربه‌های محکمی که به در زیبا و سبز هابیت می‌خورد. 1 نفر داشت با عصا به در می‌کوبید. بیلبو شتابان از راهرو به پیش شتافت و خون خودش رو می‌خورد و پاک مات و متحیر بود. این آزاردهنده ترین چهارشنبه‌ای بود که تا امروز به یاد داشت. در را با عصبانیت کشید و باز کرد و آنها که پشت در بودن همه روی هم توی خونه ولو شدن. باز هم دورف، 4 تای دیگر و گندالف هم پشت سرشان تکیه داده به عصا و خندان. در به آن قشنگی را حسابی غر کرده بودند. ضمناً شر آن علامت مخفی دیروز صبح را با این ضربه ها کنده بود. گفت مواظب باش، مواظب باش. از تو بعید است بیلبو که دوستانت را روی پادری معطل نگه داری و بعد در را مثل شلیک چوب پنبه از تفنگ باز کنی. اجازه بده بیفور، بوفور، بومبور و مخصوصا تورین رو معرفی بکنم. بیفور و بوفور و بومبور صف کشیدن و گفتن چاکر شما. بعد 2 تا باشلوق زرد و 1 باشلوق سبز روشن رو به جارختی آویزان کردند. همینطور هم 1 باشلوق آبی آسمانی را با منگوله نقره‌ای دراز. این آخری متعلق به تورین بود، یک دورف فوق‌العاده مهم که در حقیقت کسی نبود جز خود تورین کبیر، تورین سپربلو، که از ولو شدن روی پادری بیلبو در حالی که بیفور و بوفور و بومبور رویش افتاده بودند اصلا دل خوشی نداشت و مهمترین دلیلش این که بومبور بی اندازه چاق و سنگین بود. تورین واقعا خیلی مغرور بود و حرفی از چاکرم و اینا وسط نکشید، اما در عوض بیچاره آقای بگینز تا دلتان بخواد رسوایی کرد، تا آنکه آخر سر تورین با غرولند گفت خواهش میکنم حرفش رو نزنی و دست از اخم و تخم کردن برداشت. گندالف به ردیف 13 باشلوق از آن باشلوق‌های درجه‌ای که مخصوص مهمانی که از شنل جدا می‌شوند و کلاه خودش از گلمیخ آویزان بود نگاه انداخت و گفت حالا همه ما اینجاییم. چه جمع بانشاتی. دارید چه می‌خورید؟ چای؟ نه متشکرم. فکر می‌کنم کمی شراب برایم بهتر باشد. تورین گفت منم همینطور. بیفور گفت و مربای تمشک و تارت سیب. بوفور گفت و پیراشکی گوشت چرخ کرده و پنیر. حالا بومبور گفت و پیراشکی گوشت خوک و سالاد. و دورفای دیگر از آن طرف گفتند اگر زحمتی نیست باز هم کیک و آبجو و قهوه. وقتی هابیت راه افتاد برود سراغ انبارهای آذوقه، گندالف از پشت سر صدایش زد چند تا تخم مرغ هم آبپز کن. آفرین پسر خوب. راستی جوجه سرد و ترشی هم یادت نرود. آقای بگینز که سخت احساس سردرگمی میکرد و کم کم به این فکر افتاده بود که نکند یکی از آن ماجراهای کوفتی پا به خانه‌اش گذاشته. با خودش گفت انگار مثل من خوب خبر دارم که توی گنجه ها چه چیزایی هست. دیگر همه بطری ها و ظرف ها و کارت ها و چنگال ها و لیوان ها و بشقاب ها و قاشق ها و خرت و پرت ها را روی سینی های بزرگ کپه کرده بود.
و کم کم داشت داغ میکرد و خون به صورتش میرفت و یواش یواش داشت دلخور میشد. با صدای بلندی گفت ای داد، ای داد و بیداد، امان از دست این دورفها، چرا نمی آیند کمک؟ که یک دفعه دید بالین و دوالین مثل شاخ و شمشاد جلوی در آشپزخانه ایستادن و فیلی و کیلی هم پشت سر آن دو و توی یه چشم به هم زدن سینی ها و یک جفت میز کوچک را برداشتن و بردن به اتاق پذیرایی و همه چیز رو از نو چیدن. گندالف صدر مجلس نشسته بود و 13 دورف دور او رو گرفته بودند و بیلبو روی یک چهارپایه کنار بخاری نشسته بود و به یک بیسکویت نوک میزد. اشتهاشو پاک از دست داده بود و سعی میکرد به خودش بقبولاند که این قضیه کاملا عادی است و هیچ ماجرایی توی آن نیست. دورفا خوردن و حرف زدن و زمانی سپری شد. سرانجام صندلی‌های خود را عقب زدند و بیلبو راه افتاد تا بشقاب‌ها و لیوان‌ها را جمع کنند. با مؤدبانه ترین لحنی که حاکی از اصرار نباشد گفت لابد برای شام میمانید، نه؟ تورین گفت البته همینطور هم برای بعد از شام، چون تا دیر وقت قضیه حل و فصل نمی شود و قبل از آن هم کمی برنامه ساز و آواز داریم. حالا پیش به طرف مرتب کردن میز. تورین را کنار بگذاریم چون دورف خیلی مهمی بود و مان تا با گندالف حرف بزنند. 12 دورف بلافاصله از جا پریدند و همه چیز را کپه کپه روی هم جمع کردند بدون آنکه منتظر سینی بشوند. هر کدام با ستون متعادلی از بشقاب‌ها روی یک دست و یک بطری در دست دیگر درست در بالا راه افتادند و در این حال هابیت دنبالشان میدوید و از ترس جیرجیر کنان میگفت خواهش میکنم مواظب باشید و خواهش میکنم زحمت نکشید، خودم ترتیبش را میدم. اما دورفا بی آنکه محلش بگذارن شروع کردن به خواندن. لیوان لپر و بشقاب شکسته، کارد گم شده و چنگال خمیده، نفرت بیلبو بگینز هم از اینه، بطری شکسته و چوب پنبه سوخته، لکه روغن و رومیزی پاره، شیر ریخته شده کف آشپزخانه، استخوان روی پادری اتاق خواب، روی در و دیوارم چتک شرابه، بیانداز کوزه را توی دیگ جوشان، بکن تمیز و تو با آن بکوبان، کارت تمام شد چیزی ماند اگر، بیانداز توی سرسرا و بغلطان. نفرت بیلبو بگینز هم از اینه، بپا بشقاب‌ها رو که همینه. و البته هیچ کدام از این کارهای وحشتناک را انجام ندادند و مثل برق همه چیز رو تمیز کردند و صحیح و سالم کنار گذاشتند. و در تمام این مدت هابیت ما وسط آشپزخانه دور خودش میچرخید و سعی میکرد ببیند که آنها دارن چه میکنن. وقتی برگشتن دیدن که تورین پایش رو روی لبه پایین شومینه گذاشته و چپاق دود میکند. بزرگترین حلقه های دود ممکن را بیرون میدمید و این حلقه به طرفی میرفت که او اراده کرده بود، بالای دودکش یا پشت ساعت روی شومینه یا زیر میز یا دور تا دور سقف. اما این حلقه های دود هر جا که میرفتن آنقدر چالاک نبودن که از دست گندالف فرار کنند. پوف! حلقه های دود کوچکتر را از چپق کوتاه سفالیش صاف به وسط حلقه های تورین میفرستاد. آن وقت حلقه های دود گندالف به رنگ سبز در می آمد و پرواز کنان برمیگشت و بالای سر ظاهر معلق میماند. از همین الان ابری از دود دورش را گرفته بود و در این روشنایی تیره باعث می شد که عجیب و جادویی به نظر برسد. بیلبو بی حرکت ایستاده و نگاه کرد. عاشق حلقه های دود بود و از فکر اینکه دیروز صبح چقدر به آن حلقه های دود خودش مینازید، همان حلقه هایی که با کمک باد فرستاده بود بالای تپه، از خجالت سرخ شد. تورین گفت حالا نوبت موسیقی است، سازها را بیاورید. کیلی و فیلی به طرف خورجین‌های خود دویدند و با 2 ویولون کوچک برگشتند. دوری و نوری و اوری نمیدانم از کجای ردای خود فلوت بیرون آوردند. بومبور رفت و از تالار یک طبل آورد. بیفور و بوفور هم رفتن بیرون و با نیهایی که وسط عصاها جا گذاشته بودند برگشتند. دوالین و بالین گفتند میبخشید ما ساز خودمان را توی هشتی جا گذاشتیم. تورین گفت پس مال مرا هم بیاورید. با کمانچه‌های بزرگ به قد و قواره خودشون برگشتند و چنگ تورین هم پیچیده در یک پارچه سبز همراهشون بود. چنگ زرین زیبایی بود و وقتی تورین زخمه‌ای به این ساز زد موسیقی یک باره شروع شد، چنان ناگهانی و دلنشین که بیلبو هر چیز دیگری را فراموش کرد.
و موسیقی او را با خود برداشت و به سرزمین‌های تاریک برد. سرزمین مهتاب‌های عجیب، به دوردست‌ها در آن سوی آب، بسیار دورتر از سوراخ‌های هابیتی‌اش در زیر تپه. تاریکی از پنجره کوچکی که روی دامنه تپه قرار داشت وارد اتاق شد. آتش بخاری به پت پت افتاد. ماه آوریل بود و دورف‌ها همچنان نواختند تا آنکه سایه ریش گندالف روی دیوار به جنبش آمد. تاریکی تمام اتاق را پر کرد و آتش خاموش شد و سایه‌ها گم شدند و آنها همچنان به نواختن ادامه دادند و یک دفعه یکی پس از دیگری در حال نواختن شروع به خواندن کردند و با صدای بم از دورف‌هایی خواندند که در خانه‌های باستانیشان در جاهای ژرف زمین خانه کرده بودند. این شعر شبیه قسمتی از ترانه آنهاست. اگر شعر بدون موسیقی رو واقعا بشود گفت ترانه. خب دوستان، ویدیو امروز ما به پایان رسید، اما این داستان هیجان انگیز ادامه داره. پس ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و با صدای منم همراه شده باشین. سایر قسمت‌های فصل یکم تو همین پلیلیست گذاشته میشه. اگه نظر یا پیشنهادی دارین خوشحال میشم توی کامنت بگین. همچنین اگه ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنین و روی دکمه سابسکرایب بزنین و اگه دوست داشتین زنگوله هم بزنین تا به محض اینکه ویدیو جدید منتشر میشه متوجه شید و با هم ادامه داستانو ببینید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.